سلام، محمد رضا هستم و داستان تلخ دختر روستایی رو میخوام واسهتون تعریف کنم که در سالهای بسیار دوری اتفاق افتاده. شخصیت اول داستان که ماجرا رو قرار از زبون ایشون بشنویم یکی از همروستایی های مادر بزرگ خودم هستش. شما هم در صورت تمایل می توانید اتفاقات و ماجراهای ترسناک خودتون رو با ایدی تلگرامی که روی صفحه می بینید ارسال کنید. ممنونم. من دختر خونه بودم. شور و شوق زندگی متأهلی داشتم، مثل همه دختر و پسرها. اون زمان مثل الان انقدر این پیشرفت نکرده بود که دختر و پسرها تو هر شهری که باشن، هر جای دنیا که باشن، بتونن راحت با هم ارتباط برقرار کنن، یا همدیگه رو اگه یه سال هم نبینن خیلی واسهشون مهم نباشه. به قول جوانای امروزی که ارتباط تصویری میگیرن، عکس میفرستن و از دلتنگی هم در میان. ولی زمان ما که این خبرها نبود. اگه تو شهری زندگی میکردی که خیلی وضع مالی خوبی داشتی، تازه به زور یه خط تلفن بهت میدادن، اونم از هر 10 تا زنگش یکیش ارتباط میگرفت. بگذریم. ما روستا به دنیا آمدیم، روستا بزرگ شدیم، روستا ازدواج کردیم، تو همون روستا بچه دار شدیم و نوه دار شدیم. تو همون روستا هم عزیزامون رو از دست دادیم. دختر خونه بودم تو روستایی که کلاً 40 یا 50 تا خانواده زندگی میکردن. ما 3 تا دوست بودیم همسن به نامهای سهیلا، الهه، خودمم که مریم. اون زمان ما هر کاری که بود و با هم انجام میدادیم. مکتب با هم میرفتیم و میومدیم. لباسهای خانواده هامونو میبردیم لب رودخونه و میشستیم. شیر میدوشیدیم، گوسفند یا گاو از طویله بیرون میبردیم. کلی کار دیگه‌ای که همه دخترای زحمتکش روستا انجام میدن و ما هم انجام میدادیم. اونقدر ارتباطمون نزدیک بود که خانواده هامون با هم رفت و آمد میکردن. شبای تابستون توی ایوان پشه بند میبستیم تا دمدمای صبح با هم حرف زدن و خاطره گفتن. ولی نمیدونستیم روزهای آخر خنده هامونو داریم میبینیم. روزایی که میرن و رفتن و دیگه برنگشتن. روزایی که به خاطر خودخواهی و نداشتن چشمی که نمیتونن خوشی و خنده و خوشبختی کسی رو ببینن، روزای ما گذشت. پاییز و زمستان از راه رسید. یه روز صبح زود که از طویله داشتم گاو و گوسفندها رو بیرون میکردم، زهرا خانم مادر سهیلا اومد بهم گفت مریم جان، مادرت خونه هست؟ گفتم سلام خاله. بله هستش. خیر باشه، صبح به این زودی؟ گفت خیر دخترم، اگه خدا بخواد. سهیلا دختری بود که از زیبایی این دختر هر چی بگم کم گفتم. واقعا به عنوان یه دوست همینجوره بهش افتخار میکردم. مثال پنجه آفتاب برازنده بود برای این دختر. زهرا خانم میره پیش مادرم، بعد از چند دقیقه میزنه زیر گریه. پدرم که نشسته بود داشته صبحونه میخورده. وقتی شرایطو میبینه بلند میشه، کت تن میکنه، به مادرم چشمک میزنه که من میرم بیرون، بیا که این بنده خدا اذیت نشه. وقتی پدرم میره مادرم میگه چی شده آخه زن، چرا گریه میکنی؟ خدایی نکرده برای سهیلا اتفاقی افتاده؟ آقا صفدر حالش خوبه؟ میگه حال جفتشون خوبه، حال من بده. مادرم میگه خب چی شده آخه؟ بگو ببینم. روستای ما کت خدا داشت که هنوزم مطمئنم کسایی که میشناسنش مثل من هر روز و ثانیه به خودش و خانوادش لعنت میفرستن. کت خدای روستا معروف به ارباب حشمت بود. کلی دام داشت. 9 نفر چوپونی گوسفنداشو میکردن، 4 نفر از گاواش مراقبت میکردن و از روستاهای دیگه هم کلی کارگر داشت که میرفتن سر زمینای کشاورزی او. خلاصه جریان از این قرار بود که شوهر زهرا خانم یکی از کارگرهای باغ میوه ارباب حشمت بود. زن اول ارباب که ازش 2 تا پسر داشت به خاطر بیماری وبا مرده بود. بعد مرگ زن اولش با یک دختر از روستای دیگه ازدواج میکنه، ولی از اون دختر بچه دار نمیشه. اون دختر نازا بود، تصمیم گرفته بود سهیلا رو
به عنوان همسرش انتخاب کنه. پدر سهیلا که اعتیاد به مواد مخدر داشت، البته اون زمان فقط تریاک میکشیدن و چون ارباب حشمت یکی از خونه هاشو داده بود به پدر سهیلا زندگی کنه و چون پدر سهیلا هم انسانی نحیف اندام بود و توان زیاد کار کردن نداشت، ارباب حشمت از این مسئله سوء استفاده میکرد. یه شب وقتی پدر سهیلا نگهبان باغ بوده، هوا هم تقریبا سوز زیادی داشته، بنده خدا نمیتونه طاقت بیاره، میره تو اتاق تا بدنش کمی گرم بشه. به طور اتفاقی داخل اتاق خوابش میبره، چون روستای ما بین 2 جاده کوهستانی قرار داشته و تردد راهزنها، دزدها زیاد بوده. حدوداً 30 جعبه میوه گم میشه. وقتی صبح ارباب و آدماش میان باغ، میبینن نگهبان نیست و حدود 30 جعبه سیب هم گم شده. دنبال نگهبان میگردن، میبینن نگهبان خوابه. پدر سهیلا که اعتیاد هم داشته، این موضوع ارباب حشمت رو خیلی ناراحت میکنه. به پدر سهیلا میگه آقا صفدر، از فردا دیگه نمیخواد بیای سر کار. اون مبلغی هم که گرفتی به هم بدهکاری. چند روز بهت وقت میدم تهیه کنی، وگرنه طبق نوشته و اثر انگشتی که ازت دارم خونتو ازت میگیرم. صفدر وقتی میشنوه با التماس و خواهش به ارباب میگه هر کاری بگی انجام میدم، هر چی بگی انجام میدم، من عیالوار هستم و از این جور حرفا. ارباب وقتی میبینه بهترین وقته، میگه فقط به یک شرط کاری میکنی که دخترت بشه زن رسمی و قانونی من. بعدش هم من طلبمو بهت میبخشم، همه چی بهت میدم و بی‌نیازت میکنم. یه روز بهت وقت میدم فکراتو بکنی. صفدر وقتی با حال خراب و داغون به خونه برمیگرده، زهرا خانم ازش میپرسه چی شده مرد؟ به من بگو. اونم قضیه رو براش تعریف میکنه که بعدش زهرا خانم و صفدر به حال خودشون و روزگارشون گریه میکنن. فردای اون روز صفدر مجبور میشه پیشنهاد ارباب رو قبول کنه تا ارباب به خواستگاری بیاد. ارباب که همه چیزو تموم شده میدید، اما با جواب قاطع و محکم سهیلا نمیشنوه. این باعث خجالت ارباب جلوی دار و دستش و فامیلش میشه. به صفدر میگه کاری میکنم نون تو خون بزنی با زن و بچت بخوری. که سهیلا به ارباب حشمت میگه شده خودم کلفتی میکنم، ولی نمیذارم پدرم به تو بدهکار باشه. و از فردا روزای سیاه و تار سهیلا شروع میشه. سهیلایی که نه رنگ خوشی دید، نه رنگ آرامش و نه رنگ زندگی. تو روستای ما شخصی بود که قنبر دیوونه صداش میزدن، که تو دعا نوشتن و طلسم و جادو کردن به جرأت قسم میخورم رو دست نداشت. روزانه مشتری فقط از شهر داشت. به دستور ارباب آدماش میرن دنبال قنبر، میبرنش خونه ارباب که ارباب بهش میگه خب قنبر قشنگ گوشاتو باز کن که ببین چی میگم. میخوام کاری با دختر صفدر چوپون کنی که برای همیشه نابود شه، کاری بکنی هر وقت دیدمت بهت افتخار کنم. قنبر که اینا رو میشنوه من همه کار میکنم، ولی فقط یک خواسته دارم، اونم اینه که یک خونه بهتر بهم بدی. اربابم بهش میگه اگه بتونی این کار رو توی چند روز انجام بدی، از کنار قبرتون جاتو عوض میکنه. از فردا قنبر شروع میکنه برای سهیلای بیچاره طلسم نوشتن. طلسمی که دختر زیبا و خانوم روستای ما که به 3 ماه نشده، به 3 ماه نکشیده، تو یکی از همون قبرای خالی روستا خوابوندش. زهرا خانوم یه روز به سهیلا میگه مادر امشب عروسی یکی از همروستاییاست، آماده شو که با هم بریم. که با مخالفت سهیلا مواجه میشه، میگه نه مادر، حوصله ندارم، انشالله خوشبخت بشم، شما برید من خونه میمونم. سهیلا که خونه تنها بوده، وقتی مادرش و پدرش به جشن عروسی میرن، بعد از نیم ساعت میبینه درب خونه رو میزنن. میره جلوی در، میبینه که خالشه اومده، میگه سهیلا جان زود آماده شو، مادرت تو عروسی حالش بد شده. سهیلای بیچاره که روحش هم خبر نداشته، نمیدونسته اون همون افریتی هستش که قنبر دیوونه واسش با دعا و جادو فرستاده. افریتی به نام دهار که وقتی کسی رو شکست میده یا بر کسی غلبه میکنه احساس غرور و قدرت میکنه. سهیلا از همه جا بیخبر دنبال اون افریت میره
میگه خاله مامانم چی شده؟ مامانم که چیزیش نبوده. وقتی از آبادی یه مقدار دور میشن سهیلا میگه خاله عروسی پسر بلقیس خانم مگه داخل آبادی نیست؟ چرا ما بیرون آبادی میریم؟ اون نفریت میگه بیا خاله عجله کن الان وقت این حرفا نیست. سهیلا میگه خب خاله حداقل یکم آرومتر برو. هوای سرد و سوزناک جنگل‌های بیرون آبادی حسابی سهیلا رو اذیت میکرد. بعد از آبادی ما پایین جاده‌مون یه راه کوهستانی داشتیم به نام سیاه جاده‌ای که بعد از غروب آفتاب و قبل از طلوع آفتاب کسی از اونجا عبور نمی‌کرد یا اگه خیلی مجبور بود چند نفری میرفتن از اون جاده. سهیلا میگه نزدیک جاده بودن که یادش میفته خالش اصلا تو اون روستا زندگی نمیکنه و خالش پیر بوده و اینقدر سریع نمیتونسته راه بره. اونجا بود که متوجه میشه چه اشتباهی کرده و هر لحظه امکانش هست قیمت از دست دادن جونش تموم بشه. یه دفعه میگه میشه یه لحظه ببینمت خاله؟ در همین حین اون نفریت وقتی بر میگرده به سمت سهیلا صورتش صورت یک پیرزن سن بالا بوده که اونقدر ترسناک و زشت بوده که اون دختر بیگناه همونجا از حال میره. وقتی مادر و پدرش بر میگردن خونه میبینن سهیلا نیست. همه جا رو میگردن. شب ساعت 12 به بعد بود. آقا صفدر اومد جلوی خونه ما گفت دخترم سهیلا اینجاست؟ گفتم سلام عمو. نه اینجا نیست ما خونه نبودیم. آقا صفدر مگه یادت رفته با هم همین 1 ساعت پیش خونوادگی تو عروسی بودیم؟ که آقا صفدر میگه آره دخترم ببخشید فکرم خرابه چرا که سهیلا نیست. هر جا رو میگردیم نیست. پدرم اومد جلوی در گفت سلام آقا صفدر خیلی باشه چیزی شده؟ گفتش والا ما اومدیم عروسی سهیلا موندش خونه با ما نیومد. الانم که رفتیم خونه نبودش دنبالش گشتیم گفتم شاید اومده اینجا. قرار شد با اهالی آبادی دنبال سهیلا بگردن. روستای ما دقیقاً روی ارتفاعات قرار داشت. همیشه هوای سردی داره به حدی که تابستون شبا اونقدر سرد میشه محال کسی بتونه بدون لباس گرم بیرون بره. بگذریم. اهالی با فانوس و چوب و اینجور چیزا راهی میشن برای پیدا کردن سهیلا. تقریبا دمدمای صبح بوده که از همه جا ناامید میشن. به اوایل سیاه جاده میرسن. یکی از اهالی از دور متوجه میشه که کسی روی زمین افتاده. این احتمالو میداد که اون همون دختر بیگناه باشه. وقتی میره جلو مطمئن میشه. فریاد میزنه صفدر خان بیا دخترت اینجا افتاده. سهیلا که از زور سرما تقریبا کبود شده بود بیجون یه جا افتاده بود. با الاغ آقا مصطفی میبرنش روستا. بعد از یه مقدار مداوا کردن و رسیدگی بهتر میشه. وقتی ازش میپرسن چی شده اونم داستانو از اول تا آخر تعریف میکنه ولی خبر نداشتن تازه گوشه‌ای از رفتارهای اون دختر شروع شده. سهیلا که دیگه عملاً زندگیشو جوونیشو به خاطر خودخواهی کسی که فقط پول داشت و بویی نبرده بود از انسانیت تباه شد. روز به روز خودش و خانوادش زندگیشون تیره و تارتر می شد. بعد از مدتی خبر رسید ارباب با یکی از دخترای روستا ازدواج کرده. اتفاقا پدر همون دخترم یکی از کارگرای ارباب بوده. بعد از ازدواج دخترش با ارباب دیگه کارگر نبود سرپرست کارگرا شده بود. ارباب هم واسه شون خونه خرید و بهشون رسیدگی میکرد ولی همه میدونستن ارباب حشمت آدم بیرحمیه و کار الکی انجام نمیده. خانواده اون دختر و خود دختر هر بار سهیلا و خانواده سهیلا رو میدیدن با کسی صحبت میکنه ولی تو طویله به جز 4 تا گاو هیچ کس نبود. تو اون شرایط وقتی سهیلا رو میبینه خیلی میترسه. سری میره به شوهرش میگه با هم بر میگردن داخل طویله ولی اصلا سهیلا اونجا نبوده که مادرش قسم میخوره میگه من الان دخترمو اینجا دیدم تنها داشت با خودش صحبت میکرد. میرن داخل خونه میبینن سهیلا خوابه و این مسئله خیلی وحشت‌آور و ترسناک بود. اون دختر کاملا توسط افریت به تسخیر در اومده بود
کاری از دست کسی بر نمی اومد. حتی آقا سید. بعد از گذشت چند ماه سهیلا شروع کرد به آزار و اذیت اهالی روستا. تقریبا همه اهالی رو کلافه کرده بود. به هر کی به یک نحوی آسیب میرسوند. همه میدونستن منشأ این کار از طرف قنبر دیوونه است که همه صبح تا شب بهش لعنت میفرستادن. بذارید چند تا از آزار و اذیت‌هاش برای اهالی رو براتون تعریف کنه. حاج غلام که گوسفند زیادی داشت، یه روز سهیلا میره داخل طویلش و 3 تا از گوسفندهایی که تازه بچه هاشون به دنیا اومده بودن رو خفه میکنه. حاج غلام کلا انسان خیرخواهی بود. از این موضوع گذشت چون میدونست اون دختر بیگناهه. یا بخشی از زمین گندم حاج نعمت رو آتیش زده بود که اگه اهالی زود به داد زمین نرسیده بودن کلا زمین میسوخت. باقر که گاو داشت که یه روز میبینه از طویله صدا میاد، میره میبینه جوری با تیزی و کلند شکم گاو بیچاره پاره شده که همونجا حیوان تلف شده. یه شب آقا رحمت میراب روستا وقتی داشته میرفته سمت زمینا میبینه سهیلا کنار زمین نشسته. تعجب میکنه. بلند شو دخترم، بلند شو، ببرمت خونه، هوا سرده، خطر داره، شاید حیوانی بهت حمله کنه. میبرتش خونه. اون وقت شب در میزنه. پدر سهیلا جلوی در میاد. میگه خیر باشه آقا رحمت، این موقع شب اینجا چی کار میکنی؟ رحمت میگه دخترتون آوردم، داشتم میرفتم سر زمینا دیدم نشسته، خطر داره. صفدر با تعجب میگه آقا رحمت، دختر من خونه خوابیده، بعدشم کسی همراه شما نیست. رحمت که پشتشو نگاه میکنه میبینه کسی نیست. همونجا از ترس زبونش بند میاد. چند دقیقه بعدش میگه به خدا من با دختر شما اومدم، مطمئنم خودم دیدمش. صفدر که میدونست ماجرا چیه میگه آقا رحمت، من ازت معذرت میخوام، خدا لعنت کنه کسی رو که با زندگی دختر من بازی کرده. دیگه سهیلا برای اهالی هم ترسناک شده بود. هم به اهالی آسیب میزد هم به اموال اهالی روستا. یه روز بعد از ظهر که هوا برفی بوده، پدر و مادر سهیلا تصمیم میگیرن میرن برای گاو و گوسفندا علف بیارن. سهیلا که تنها خونه بوده دوباره اون افریت تسخیرش میکنه. شروع میکنه به شکستن وسایل خونه. صدای داد و فریادش دوباره مثل همیشه ساعات خاصی بلند میشه. روز به روز اهالی امنیت جانی کمتر رو به خودشون میدیدن و از این وضع کاملا خسته شده بودن. وقتی پدر و مادر سهیلا به خونه برگشتن متوجه شدن که اکثر وسایل شکسته بودن. درسته اون زمان خونه ها مثل الان وسیله نداشتن، ولی همون چند تا وسیله هم دیگه سالم نبود. چند تا از همسایه ها با کت خدا به دیدن سهیلا میرن تا با پدرش صحبت کنن و برای این دختر کاری کنن، ولی دیگه هیچی کارساز نبود. روزای آخر عمر سهیلای بیچاره بود. ازش غافل شده بودن. از دستشویی گاو و گوسفندا برای خوردن استفاده میکرد. یه روز که برف زیادی اومده بود، ارباب حشمت و همسر جدیدش و پدرزنش راهی میشن به سمت شهر تا برای فرزندش که قرار بوده 2-3 ماه دیگه به دنیا بیاد وسیله بخرن. اون زمان تنها کسی که تو کل منطقه ماشین داشت ارباب حشمت بود. یه دونه استیشن اسرائیلی داشت. مدل دربهاش مثل ون از بغل باز میشد و آرزوی خیلیا بود که ازش بخرن. بگذریم زمانی که قنبر دیوونه داشت طلسم مینوشت، یه دعا هم میده به ارباب. میگه اینو هر جا میری باید همراهت باشه، تحت هیچ شرایطی نباید ازت دور باشه. از اونجا که خدا همیشه جای حق نشسته، ارباب از زور خوشحالی یادش میره زمانی که داشتن میرفتن شهر دعا رو با خودش ببره. همزمان برف زیادی اومده بود. ارباب با زنش و پدرزنش تو جاده تو برف گرفتار میشن. از اینجا به بعد صحبت‌های کسیه که ارباب زنش و پدرزنش رو تو برف پیدا کرده بود. حسین چوپون کسی بود که چوپونی گله رو تو کوهستان میکرد. چوپونی که بیشتر عمرش تو کوهستان بوده. میگه هوا تقریبا تاریک شده بود. دیدم که سگام دارن میکنن. این واقعشون عادی نبود. دیگه رفتم ببینم قضیه چیه. با 2 تا دیگه از چوپونا چوب دستی برداشتیم و رفتیم دیدیم که زن ارباب از سرما نتونسته دووم بیاره و مرده.
پدرزن اربابم بیرون ماشین افتاده، اونم مرده. خود ارباب حشمتم پشت فرمون خیره به یه نقطه‌ای بود و چشماش انگار از حدقه زده بود بیرون و همون حالت تموم کرده بود. کت خدا اسماعیل کت خدای روستا بود. وقتی سریع خبر رو میرسونم به کت خدا، بعد از چند روز جنازه 3 نفرشون رو میارن روستا، در حالی که اکثر اونا شوکه شده بودن. مردم فکر میکردن ارباب رفته شهر. مطمئننم کسی خوشحالتر از پدر و مادر سهیلا نبوده. قنبر دیوونه هم چند وقت بعد برای نوشتن دعا طلسم داشته از قبرستون روستا برمیگشته که سگای ولگرد دنبالش میکنن و چون سردی هوا و گشنگی به حیوونا فشار آورده بود، قنبر در حال فرار کردن پاش لیز میخوره و سرش به نوک صخره میخوره. اونم جابجا تموم میکنه. سهیلای بیچاره دقیقاً 20 روز مونده بود بیت. تو خواب سکته قلبی بهش دست میده و برای همیشه از دنیا میره. پدر و مادرش تا زمانی که زنده بودن اون انسانهای سابق نشدن و تمام اهالی نفرین خودشونو به ارباب و قنبر میفرستادن. مادر سهیلا بعد از 2 سال سکته کرد. هنوزم از اون خونه قدیمی صدا میاد. کسانی که مثل من هنوز یادشونه همچنان به باعث و بانی لعنت میفرستند.